دوستا و خامای گل سلام. خبر استم میتیم درو د دنیا بسیار گرم خبری است و شما کس در خبری ها مصروف هستین، لیکن در زمیان ما میخوایم شما را ریمایندر بدم که ما کس از خود مسائل داره و ما کس کوشش کنم که مطلب حل از اون مسائل را به عنوان یک فردی یا منبری از این معاشره کس برایشون کس پیش کنم. خب ما کس این دفعه کس بعضی یک حل را کس پیش کنم و از این کس میخوایم شما را مشوره از شما را بخوایم. مقصد از این ویدیو کس مشوره خواستو است و اینترودیوس کدو شما قد از این حل دیگه نام از او حل است. ما ولا نامی از او حل را مگم از بعد کس ما مسائل را کس بیان نم باز مگم که مطلب مسائل را کس چطور این حل چطوری کسته این طول کسته میتونو حل از مسائل را پیش کنه. باز این مطلب یک از این ویدیو میشه و از شما کسته مشوره میخوایم، شما رو میخوایم شما برین کم سرچ کن در عنوان هوم ورک کسته و شما کسته باین قد دمانی کامنتس کسته در عنوان سولوشن خو یا مطلب کم کم اپینین خو بدین که مطلب شما کسته چطور سوچ منین. باز منی بخش دوم از این کسته ما کسته نشون میدم، مطلب یک چند مثال میدم و من دیگه سلسله دیگه از این ویدیو انشالله که مطلب شما چطور کست دیگه مردم چطور کست این طول رو کست استفاده کرده و کست از این تطوری از کست چی کارا کست مردم ها منو مردمایی که حتی از یک قوم نیه بلکه از مختلف جاهای دنیا هستن چطور کست اونا کست یک جای کشتن یک کمیونیتی برای کست جور کردن ناظرخ یک قومی تیار کرده هستن. خب هر حال پیش ازی که ما کسته چیزا کسته برم اول مسائل رو بگم و حل شد بگم. ما کسته اول نام از طول بگم چرا که دوستایی که آلریدی وقت که من نام از طول بگم مردم دیگه خبر میشه آلریدی کسته از چقدر دیر کسته آلریدی در اگزیست میکرده وجود داشته دیگه. ما ایرم کسته از گاه خبر بودم، خودم کسته از گاه خبر بودم د زین از ما بود، لیکن استام کټه مسئله برای از ما کسته امو نوها وزو کسته نه که مطلب ما کودینگ چیزی از ما کسته بسیار لیمیتیده دیگه. ما کسته خود ما وقت قابلیت زیر نداشتم از لحاظی که مطلب وقت کودینگ یاد نداشتم که مطلب خود ما جور کنم یا مطلب ما رو دیتیل زیر کسته بفهم. لیکن یال کسته چرا ما دوباره کسته در طرف ازی مادم دوباره کسته در طرف ازی از دو وجه مادم. یک از این پیش که ما حل ها را تجویز کدام منیزو کسته تقریبا زیرو پروگرس بدم. تا معلوم میشه که قوما کسته تیار نیست و ما یک توقع نمونو که مطلب قوما کسته چانک تیار نه چیزا کسته تو باید ذهن سازی کنی استسته کسته تایم میگیره تا که مردم کسته رجحان چه طرف ازیشونه. و دوم کلان وجه که مطلب قوم منیزی زیرو پروگرس شده وجهش از خاطر ازویه که قوما کسته کم کار چیزی که مطلب کم مشکل باشه، مطلب کارا خود خبر کاری مشکل است، زحمت میخواه و وقت میخواه، پیسه میخواه دیگه. تمام از این چیزا کسته مردم سوچ نخو یار کاست ریزی کسته بال از لحاظ وقت، از لحاظ تنشن، از لحاظ فکر کسته هر چیز که مطلب از یک لحاظ کم مشکل که بود نه باز مردم کسته طرف از رجحان نمیده. مطلب ما از این چیزا خبرم باوجود از این کسته ما پوش کردیم مطلب دوباره بار کس دوباره از مسائل دارم مگم د امید ازی که مطلب یک ریزه سیکشنی معاشری از مو یک اکتیو ایسه معاشری از مو یک مردمی که مطلب جذبه دارن اونا کسته شاید کسته در این میدان پیش باید امیدی شاید شکسته تمام ازی گبار کس مو. خب ما هم که وعده کردم اول کس ما نام زیر مگم نام از حل کسته او کسته در نام داو است قوما کسته زیاد شناخته میشه اور کسته دنوانی دبنی کپیتال لیترز کسته لکاینه ملی دی کلان ای کلان او ای کلان کسته داو کسته شما میتونین کسته گوگل کن سرچ کن و خوی کسته مخفف چیز است. این مخفف دیسنترالایزد اتونوموس ارگانایزیشن است و ایر کسته شما دربارش خبر ما متوال شما کم تشریح منم دربارش کسته کی مطلب چیز است. از بعد ما حل چیزر کسته مگم چیزره باز کی مطلب کدام مسائل لیست مسائل مگم چطوری کسته این مسائل را حل. خب ما رجحان از ما طرف از خاطر ازی شد مطلب که ما پیشترم قد شما گفتم که ما از گاه کسته در ذهن بود، لیکن وقتی یالی که ای آی آماده مطلب کسته بسیار آسانی کردن نه مثلا شما کسته یالی مطلب دو طریقه کسته شما میتونم ما میخوایم پیش اول
مزید که درباره داو که موگم شماره لیکن اول موگم وجوهاتی که ما مطلب دوباره طرف از او که روح ما شد و میخواست میر شمار قدش شما که انترودیوس کنم. خب وجهش است که نه مثلا ما دیروز من پرپلکسیتی که شما یک از تولز است که مطلب مورد تقابل گوگل که در او میره که مثلا ما مطلب درباره ازی شاید گو ویدیو جور کنم دوستایی که و دوستار ترغیب بدم که مطلب برای شما که بهتر است ساده گوگل که اگر شما این طول که استعمال کنین. لیکن خب این موضوع ازی تاپیک نیست. خلاصه ما در اون که گفتم خب مطلب یعنی مسائل است حل ازی اینال مثلا تو ما مطلب کودینگ خب مطلب کم لیمیتد چیزی از ما تو میتونی داو جور کنی گا منی یقین شو منی منیت که تور گا برای تو که جور نه کود موت تام که جور کده ما اونار که سیو کده آلردی. خلاصه که مقصد که بس ما چیز بود که یعنی هر کس که میتونه اینال مثلا اگر مترکما کدم من یک منیت که تور جور کده یقین کو یک بچه 8-9 سالم که ششته که می کار میتونه یک خاتوی 5-6 سالم که میتونه که می کار کنه یک باکول میتونه. خلاصه یک دزی دور که اوتر شده که مطلب هر کس که میتونه جور کنه تو کویتا باشی د افغانستان باشی د ایران باشی د استرالیا باشی د امریکا باشی د منی فرانس باشی منی روس باشی هر جای خلاصه که تو باشی تو اکسس د اینترنت که داشتی تو که میتونه ایرا جور کنی. بزمزو خاطر که ما دیدم که آسان ما کرتا ول میخواستم گفتم خو یک مطلب توی کارار که منی تو ترند منی اندستری ان نه که مثلا اگر تو گو کتا ایدیا رو میخوای پیش کنی مثلا توی حل مسائل است تو میخوای خو این مسائل ما این حل زیر که پروپوز نو منی اندستری مطلب یک ترند است که وایت پیپرز مطلب تو که اول ور صورت وایت پیپر لیکاینی تو مردمار که پیش منی دیگه مردم که مقصد وایت پیپر چیز است که تو سولوشن که پیش نی تو اپینین دیگر میخوای اول تو نی خو دیگه مردم که درباره ازی چیز میگه وقتی تو اپینین مردم که وش کدی تو نی خو بس ضروری زو که خامیا و کمزوریا و مختلف ایدیا تستاش کمات بس زو بعد تو اکچولی که تو بلی زو اقدام منی مطلب منی صرف منی اندستری نی که منی حکومتام است حکومتم که میخوای دن کټه پالیسی که میخوای بیره پیش از او که وایت پیپر که پبلیش نه تو اون که مردم که درباره ازی تست نه اپینین مردم را امپکت از او که بله معاشره که ول تو اون وایت پیپر مردم که پالیسی ار که میخوانه تو اون بس از بعد که تو اون خو مطلب امپکت ازی بله معاشره چیز میشه از بعد که مطلب اپینینی چیزا که ما از بعد بز مردم که استیسی برای که استخدام نه خو به هر حال ما که تایم شمار که نمیگیرم مورم که اول موگم که بی داو که همونطور که ما از پیش گفتم مطلب decentralized autonomous چیز است ارگانایزیشن است. خب ما که ترجمهش مخابر است decentralized مطلب چی است که منی ازی که است یگو خاص چیزانی است مثلا که است مثلی ترادیشنال اداره اورینه که فر مثال ترادیشنال اداره شما خبر هستین که بله سرش که است دنه چیرمن دارین شما که است دایرکتورز دارین یا فر مثال که است یک گروپ منیجرز دارین باز یک گروپ که است مختلف کمیتی دارین باز مختلف ممبرا داره باز اونا که است فیصله رو منه بازی برای آذر که است تهانوس کامیاب نبوده یک وجه که مطلب ترادیشنال والا اداره خون آذر کو کلو جور کردن در جای جور کردن انجمن ها جور شده شوراها جور شده لیکن موتونی انجمن ها و شوراها که است سال یک دفعه دو دفعه د یک دنه بیانیه یا دو دنه بیانیه یا دگو مثلا که است گو هتل جمع شو یگو سالون که است جمع شو مثلا که است یک فوتو سیشن کنکشن تقریر کنکشن گانه بخوان چندن سرود بخوان باز کیک بخور چای بخور باز بالشو جمع شد و باز بور باز مردم که است دلش دمزی خوشه مطلب مو که است دیده که ترادیشنال انجمن‌ها و شوراها و ارگانایزیشنایی که از رو داشتن مطلب ما نمیگم بالکل ناکارآمده بود مطلب کم چیز است مطلب خوبه از نبودن که بودن چی خوبه لیکن اونا برای حل مسائل آذر کسته یگو کار کسته نتونستن راست که بگم مطلب زو خاطر ما دارم میگم که مو زیرو پروگرس کسته داشته. خب باز وجه کلان وجهش از خاطر است که منی آذرش مخبر است سیالدری است دیگه او که است اور قبول نمونه اور قبول نمونه اور قبول نمونه اور قبول نمونه
و دوم کسته از ولا شوراها انجمنا کسته اونا لیمیتید خود خبر در یک شهر است، در یک علاقه است، مردم تریول سخته دیگه، کاستلیه که مطلب تو از یک جای دیگه جای بخوای سفر کنی مردم محدودیت‌ها داره، مهاجرت‌ها کسته تو دزی چیزا کسته تو باید پاسپورت داشته باشی، ویزه داشته باشی، از کار چوتی کنی، ایر تیکت کنی، بوری در هتل بشینی، نختام کاست داره، نختام پیسه میخواد، نختام شی قانونی استیتس است رو میخواد دیگه. این چیزا است که مثلا لیمیتیشن کسته برای جور و از کدام کٹا مسئله کسته اونام حل شی موشه دوران اینترنت است متما کسته آنلاین که گلو قرار میتن، لیکن باوجود از اون منی حاضر کسته سیالداری بسیار زیاد است. متر که مازی پیشم برایشم کسته گفتم دیگه طایفه‌گری منی حاضر کسته بسیار زیاد است، سیالداری کسته منی حاضر کسته بسیار زیاد است که اینا کسته برای حاضر بسیار کلان لیمیتیشن برای حاضر کسته جور و دیوم از کدام کلان که منی حاضر کسته مسئله تراست هم است دیگه. شما خود شما خبر هستین مردم هم گرمو کسته اگر مطلب فلانی اگر ما ادونا کسته دزمو خیانت کده شما لفظ بری حاضر کلو چیزا کدن و اگر شما مطلب کارایی که منیش پیسه اینوالو است شما خبرم که او پیسه رو خوردو پیسه خورد تاکد او پیسه رو خورد تاکد دیگه. خلاصه شما خبر هستین منم منی صرف منی حاضر است، منی هر قوم است لیکن منی حاضر کم زیاد است و برای حاضر کس نقصان چیز خاطر زیاد است که در ما مسائل حاضر در میگم که ما باید او را در یک مخصوص چیزا ما می‌خواست مرکز بگم. کلان ترین مسئله حاضر منی است که مثل دیگه ملت‌ها اور نیست، مثلا دیگه قوم‌ها دیگه ملت‌ها است اونا کس خود یک دولت دارن یا مثلا کسته اداره دولتی کسته نمایندگی از مردم کسته منن مسائل از مردم توغ منن سروینن حل شر پیشنن و درباره حل کسته کارنن مردم کسته ارگانایز منن دیگه. اینالی حاضر کسته خود دولت نداره، یک ملتی به دولت است و دمزو خاطر کسته یگو حکومت حاضر کسته قوم حاضر کسته ریپرزنت نمونه یگو اداره حکومتی مختص نیست، وسایل شی ریسورسز شی فکر شی تمام چیز شی بله حل مسائل حاضر دیگه. حاضر کسته نه گو حکومتی اداره داره که نمایندگی حاضر کنه حل مسائل حاضر کنه و دیگه امزو خاطر کسته یک وقتی که یک ملت به دولت شدی دیگه بزیو کسته برای قوم کسته بسیار سخت میشه دیگه، چرا که مجبوره طرف دیگه دولتات تو کنه دیگه طرف دیگه چیزا کسته اداره دولتی تو کنه دیگه و اداره حکومتی اونا خو از گولش مقصد از اینه که اونا خدمت مردم حاضر کنه، خو مطلب مقصد از ناست که خدمت مردم از خود کنه دیگه. دزو قول اگر حاضر کسته ما مطلب یکم چوم د حاضر اگر میرسه خو میرسه اگر نمیرسه اکثر کسته حاضر ایگنور میشه. بزمزو خاطر هم کسته و از کدام کټا مسئله مهاجرت های که حاضر د پوری دنیا کسته تی د پیلاو شده دیگه. اینیم کسته خود چک یک مطلب اپورتونیتی جو نه خود چک لیمیتیشن هم است. خب ما دوباره کسته حل دوباره کسته مسائل حاضر کسته مگم استام کټا مسئله حاضر کسته یک ملت است که به دولت است. دیوم کسته سیالداری است دیگه. کسته چهارم است که حاضر کسته تیده د منی کراس دنیا کسته و از کدام کټا مسئله منی کسته مسئله تراست است. بس اینمی مطلب داوره که ما در رو گپ میزنم اینی تمام از این مسائل که هست حل وقتی که تو میگی تو دیسنترالایزد است بس این چی کسته مسئله چیز میشه که مسئله نمایندگی نمیشه، مسئله زی نمیشه که مطلب تو یک دن شورا باشی یک انجمن باشه و بگه خو یس فلانی طایفه یس فلانی قوم شد یا یس فلانی علاقه یا یس فلانی شهر یا ای حاضرگی گپ میزنه یه لهجه کویتگی گپ میزنه لهجه هراتی گپ میزنه ای لهجه دیزینگی گپ میزنه لهجه جاغوری گپ میزنه ای لهجه کابلی گپ میزنه یا ای کسته د فارسی تهرانی گپ نمیزنه یا دمزو علا مثالا کسته د سرنزی جنجالا کسته حاضر روش که این سرنزی ریزه مسائل کسته بالشنه یا او بگه یار کسته اینا فرمسال دزی شهر است، ایش خارجی است، اوش پاکستانی است، ایش وطنی است، ایش کسته دزو تعلق داره، اوش دزوش مذهبیه، اوش غیر مذهبیه، اوش این داره، اوش این داره، ایش این داره. خودشون خبرن دیگه حاضر کسته زارنو تقسیم ده هر بنیاد کسته هر کسی که تو نماینده حاضر بیری خو لازمی یگو انگل خود داره یا که اون مذهبیه یا که غیر مذهبیه یا که او خود لازمی از گو جایی از گو طایفه تعلق شست از گو علاقه از گو منطقه تعلق شده خو لازمی است او فارسی گپ میزنه یا هیرا د لهجه کابلی گپ میزنه یا د حاضرگی کویتگی گپ میزنه یا د حاضرگی وطنی گپ میزنه خلاصه د گوزی لهجه گپ خلاصه هر آدم رو که تو از منی حاضر بالکنی
مردما که است زمینیزو اختلافی نقطه که است پیدا آنه باز امزو خاطرم که است دیسنترالایزد وقتی که تو موگی بازی که است مقصد شست که یک مرکزیت نداره که مطلب اعتراض که است از غول گم میشه نه دیگه امزو خاطر تمام که است تو د هر سری دنیا که باشه تو شرکت میتونه دیگه تو شرکت که تو منیزو فوتوی تونیه منیزو که است نام تونیه منیزو که است چیزی تونیه که مردم بگه خو نی که است صرف منیزی که است تو مگیارینی یک اداره که است که مطلب ما که است منیزی آواز از ما برابری آوازی ایگو آدم است مثلا ما اگر د بامیان ششتو آواز از ما امو قز موثر است که ایگو کس که د تهران ششته یا د تورنتو ششته یا فرانسال د ایډیلایت ششته یا فرانسال که است و د پاریس ششته یا فرانسال د برلین ششته دیگه تو خلاصه که است آوازی تمامی که است منیزی که است برابر میشه مزه خاطر غیر متمرکزه ایتنی که مثلا کو که صدر شی باشه که تو بگیر سری مقام جنگ کنه که خو کی باید صدری شورا باشه کی مطلب که است صدر انجمن باشه یا فرانسال کی دایرکتور شی باشه کی منیجر شی باشه خلاصه ای گبا که است خلاص میشه تمام برابر اینچ که گو کس نه صدر است نه نایب صدر نه خلاصه که است صدری شورای نه منیجر خلاصه تمام از این چیزا تایتل ها که از غول ختم شد دوم که است اتونومس است اتونومس مطلب چی که است خود مختار است خود مختار د معنی از وی تر است که اینج موږ کود از لا خلاصه که است که تو یک قانونی که تو لیکای که د بریشم کود که تو لیکای که د کود کامپیوټر ته هر قانونی که تو بریش که جوړ کړي که مطلب مقصدیت که تو زوریش یک تعریف کړي خود مقصد انزی اداره اینی است مو اینی چیز میخوای کنی دیگه اون خودم زو که قانون که جور میشه و هر پروپوزلی که مات هر سجشنی که مات هر چیزی که مطابق همزو که فیت شد ووت مطابق سجشن دیگه تو یک سجشن میدی یک چیزی که تو یک پروپوزلی که تو میدی مردم اولیز ووت میده هر کس پروپوزل داده میتن هر کس که باشه منیزو پروپوزل داده میتن مردم که است ووت مونه هر پروپوزل که است تمام زیاد ووت گرفت مطابق قانون ازی که مات فیت شد و خود اتوماتیک اکزیکیوت میشه لازمی نیست که مثلا که است یگو صدر بر اونجا اپروو کنه یگو ممبر که است اپروو کنه مردم اپروو ریجکت کنه مطلب یک چیز است که اتوماتیک میشه همزو خاطر که است اتونومس که است خوبی همزو است که کس گفته نمیتونه که یار اینج که است طرفداری شد یا اینج گروپ بندی شد یا ایتر شد خلاصه هر کس که از تمام زیاد توکن داره از تمام زیاد اکتیو است از تمام ایدیا پیشنه توکن داره است مطابق توکن تو ووت داره دیگه هر شخص تو زیاد توکن داره هم شخص تو زیاد ووت داره مطابق همزو دیگه خلاصه اینجی هر شخص که تو اکتیو بودی اما کس که تو میتونی یک پروپوزل قبولیت شکست بریش کس پیش کنی و از تمام کتگب خوینال مثلا که یک اداره ارگانایزیشن بس عموم مسئله که مثلا مونه که مطلب ازره بس خود یک ملت است که دولت نداره بشکی مطلب یک فارمال دولت نیست لیکن که است دنوان یک اداره ریپرزنت مونه دیگه مثلا تو که است قد ترویزی حل مسائل خور که است تو منیزی که است پیش میتونه خب مطلب میت داو خو مطلب ما که گفتم خو مطلب گلوبال مطلب خود منی پوری دنیا مشه تو میتونی سب داو جوړ کنی سب مطلب یعنی ما تحت چی که است تو میتونی یک ریزه یک سب سیکشن که است جوړ کنی سب داو که است تو مخصوص یک شهر تو جوړ کنی مخصوص یک علاقه مخصوص یک منطقه خود تو بگیار معنی مسائل منطقه‌ای میں مسائل علاقه‌ای میں مسائل شهری میں یعنی مسائل تو که سب داوم که تو منیزی جوړ میتونی امزو خاطر دیگه ای در نظر ما که است بسیار کامیاب چیز است خب اینالی مثلا یک کلان مسئله که تا هنوز بریز ما بودم پیش که ما گفتم تکنیکال نوها است دیگه پیشم ما در شروعی که است اشاره کردم که بعض اوقات وقتی که تو یک حل که پیش که مثلا یک تکنولوژی دیگه مطلب حل مسئله طور که تو پیش منه باز مردم که است خاطر زو که است نمای پیش نمای چرا که میگه یار مو یاد نداره دیگه مثلا ما کدینگ یاد ندارم یا ما کامپیوتر یاد ندارم خب ما نمیتونم بیلگو بچایی که مطلب باشه که اونا که است یاد داشته باشه صرف ماهر آدم خب گفتم حل زو که است مسئله است که ایت داو زم است که اونا که است نان کدینگ است نان کودر یعنی مطلب یک آلردی تمام چیز جور شده خالی شما که است موږ خو ماینی دارن میخوایم که جور کنم منی زو که خود زو که تور بیلد میتن نال ما که مطلب شمور سه دنی شرکت که نام شمور میدم شما که میتن گوگل کن فرمو میتن بور برای پرپلکسیتی که سرچ کن به هر حال سرچ انجین شما که سرچ
نو کود داوز پلتفرم است ما که نام شرکت میدم که برای دوستایی که میگن ما کدینگ نمیخوای کنی الان که ما گفتم که مسئله حل شرکت دور ای آی خوش کسه تو کود کده برای تو کسه مونه لیکن نو کود والا کسه داو پلتفرمز هم کسه یک دنیش ارگان کسه ما اسپیل نمبرشون کسه ARAGON کسه یک دنه زور داوز است. خب منی ارگان کسه مطلب میخوایم خالی برای که دوستار بگم امیالی منی ارگان کسه 7500 از 7500 دنه زیاد داو آلریدی جور شده که مطلب چقدر مطلب منیزو کسته تقریبا مردما 35 بیلیون دلار کسته منیزو اینوست کرده یعنی مطلب ما دوباره کسته شمارم گم منی ارگان داوش کسته ARAGON شما کسته گوگل میتونین تو کنین که یک نو کود پلتفرم است منیزی آلریدی 75000 داو کسته جور شده یعنی decentralized autonomous organization که است آلریدی که است جور شده که قیمت ازنا که است که مردم چقدر پیسه جمع کرده که برای اداره که است کار کنه 35 بیلیون دلار که زیاد برای که است آلریدی جور شده یعنی مطلب مو حاضر مردمایی که آلریدی حکومت دارن مردمایی که آلریدی حکومت دارن اداره هستن که ریپرزنت نه اونا بازم میگن مو از حکومت که است حالای که حکومت مو راضی نیمو باید خود مکسته یا باز مسائل حل کنی دیگه آلریدی مردم که است 7500 دنی تر ارگانیزیشن جوړ شده حاضر کسه توالی زیرو د زی میدان کسته ماده خب دیگه نال کسه دیگه داو کسته داو خاص کسته اگر ما صحیح سپیل کنم مطلب DAO مطلب می داو خوش کسته HAUS کسته دا و یک دنی دیگه کسته X داو است اینا اوتر داو است که اینا نو کود است علاوه از کسته اوتر شما کسته دم کود والا شما بگین ما کسته میخوایم یک پلتفرم خودمون مو جوړ کنی خود مکسته چیز داشته باشی دوره ای دیگه شما آلریدی شما رو چیز میده شما کسته خالی بگین شما چیز میخواین جور کن چطور اداره میخواین جور کن برش میکسته کودا جور میشه کسته شما رو چیزش میده کودش شما رو میده شما کسته اور میتونین دیباگ کنین دیباگ هم میتونین شما گو ماهر آدم پر چیزاش جور کنه گو ماهر آدم بگین خوب بیا امیر تو فتوح کنه می چه قصه کیور می چه قصه چیز است یا اور شما آلریدی میتونین صرف اول کسته برای تست کسته شر لانچ کنین توخ کنین اگر کامیاب بود بزستی کسته دیدین که مطلب سکیوریتی والا کسته مسائل نداره چرا که مردمان پیسه مردمان معلوم شه و بعد کسته شما استیستی کسته وره اپگرید کده مثلا کسته پیش ببرن به هر حال د تکنولوژی والا بیریر کی گابود او کسته غول ختم شده حال مثلا کسته شما ای آی ام کد کده میده و نو کد والا کسته اردو پلتفرم هم کسته شما برای کسته جور میتن خب دوستا کسته ما چرکی یک ما میخواستم صرف مسئله ای انترودیوس کنم در عنوان ازی که مطلب اینی مسائل از ماست حل ازی چطور است نه دیگه ما میخوایم شما کسته بون سرچ کن امیر کسته و شما سجستشن ها و تجاویز خور کسته مر بگین مطلب اگر شما گو سوالات دارین یا گو شک و شبهات کسته دارین یا شما کسته داوزی پروپوزل نین خو مطلب چی رنگ داو مو باید داشته باشی چی رنگ دیسنترالایزد کسته اتونومس ارگانایزیشنز کسته مو جور میتونه کدام مسائل مو حل میتونه ما توخون که مطلب شما من کامنت سیکشن کسته تجاویز خور کسته پیش منین مقصد از ما کسته یک دیبیت بود بریزی کسته که یک انترودیوس کنم تا که مطلب دوستا کسته کامنت کنه و یک دیبیت بریزی شروع شنه توخ کنه که مطلب آیا می قابل حل است یا نیست دوستا تباریز کسته چی سوچنه نیکست ویدیو انشالله کسته ما کسته مختلف داوز که آلریدی وجود داره چند دنیش که ما بسیار خوش دارم در عنوان مثال یک دنیش کسته میخواین یک دنه نو شهر کسته جور کنه دیگه کسته او کرتا بله تید کسته یک چیزیش هم است ویدیوش هم است به هر حال او کسته موضوعی نیکست ویدیو انشالله نه دوستان ما توقع مونم کسته از شما نرمالی ما درخواست نمونم که شما کامنت کنین و شیر کنین لیکن شیر ضرور کنین کامنت ضرور کنین خاطر از اینه که مطلب چینل از ما پاپولر شنه مثلا ما کسته خود پروموت نم نه مقصد از ماست که ما میخوایم اپینینی کلانی سی معاشره از خود کسته درباره ازی توخ کنم مردم چی سوچنه درباره ازی و کامنت ضرور کنین قد دوستا ضرور شریک کنین ضرور کسته تجاوز کسته مور بیدن ما کسته توغونم که انشالله کسته اگر قابل عمل بود چه توخ کنه چرا من توخ منیزی رولی تمامی است منیزی صدرنیه منیزی چیزنیه و نیه دیگه خلاصه کسته طایفه گری نیه علاقه گری نیست و هر کس کسته میتن لازمی نیست ما کنم
شما کنین اینی کس میتن. گفتم تو یگو کس از ملبورن هم میتن، یگو کس از تورنتو هم میتن، یگو کس از نیویورک هم میتن، یگو کس از پاریس هم میتن، یگو کس از بامیان هم میتن، از تهران هم میتن، از کویته هم میتن، از هر جای میتن. شما کس این کار کس میتن و لازمی نیست شما انتظار از مر کنین که ما کنم. شما میتن، هر کس کس دیر میتن، دختر باشه، بچه باشه، پیر باشه، جوان باشه، هر کس کس این کار میتن. دیگه مزو خاطر ما کس یک دفعه دیگه هم درخواستم کامنت ضرور کنین، تجاویز خود ضرور پیش کن، سوالات خود ضرور پیش کن، شک و شبهات خود ضرور پیش کن، تنقیدات خود ضرور کسته برسنین دزما کسته. خوشحال میشم. یک جهان تشکر. اگر روز تیم گوش نین روز شما خوش، اگر شاو تیم گوش منین را شاو شما خوش. تشکر.